سرخط مهمترین خبرها: مقامات میگویند مردم بسیارتر گوشت میخورند و برای همین نرخ پایان نمی رود. سرعت کار یوتیوب در روسیه سست می شود و مقامات روی خط قرضداران کلان از برق را اعلام کردند. درود بینندگان عزیز، ساعت در دوشنبه 10 صبح با تازه ترین خبرهای تاجیکستان و جهان در خدمت شما هستیم. امروز 26 یولی سال 2024 است. مسئولین وزارت کشاورزی تاجیکستان میگویند که سبب بالا رفتن نرخ گوشت در کشور این است که مردم بیشتر طلبکار گوشت شدند. نگین انوری، معاون وزیر کشاورزی، 25 ایار ضمن نشست خبری گفت قریب 100% طلبات اهالی به گوشت از داخل کشور تامین می شود، ولی سبب پایان نرفتن قیمت آن زیاد شدن طلبات بازار و واردات خوراک چاروا از خارج است. نرخ گوشت دوام یک ماه اخیر در بازارهای کشور بالا رفته. فعلا 1 کیلو گوشت گاو 82 سامانی و گوشت گوسفند و بز از این هم گرانتر است. ساکنان میگویند بالا رفتن نرخ توانی آنها را برای خریدن گوشت کمتر کرده است. مقامات تاجیکستان فعلا به خارج کشور گفتند که فعلا به خارج کشور گوشت صادری از آنجا وارد کرده نمی شود. فروشنده ها قبلا سبب گران شدن گوشت را به منع چارواپروری در اطراف دوشنبه پیوند داده بودند. واردات محصولات نفتی و گاز مایع به تاجیکستان در 6 ماه اول امسال نظر به همین دوره سال گذشته 10% زیاد شده است. دلیر جمعه، وزیر انرژتیک و ذخیره آب، 25 یولی در حضور خبرنگاران گفت در نیم ساله اول به تاجیکستان نزدیک 784,000 تن محصولات نفتی وارد شده است. اکثر محصولات نفتی یا 524,000 تن را از روسیه به تاجیکستان آوردند. تاجیکستان از روسیه اساساً بنزین و سوزشوار دیزل وارد می‌کند. بر علاوه این تاجیکستان همچنین امسال از قزاقستان و ازبکستان صدها تن گاز مایع آورده است. بازار فروش سوزشوار تاجیکستان پر از واردات وابسته است و در هفته‌های اخیر نرخ بعضی نماد سوزشوار به خصوص گاز مایع بالا رفت. روسیه نشر رکلام را در سامانه‌های سازمان‌هایی که در این کشور اکستریمیستی یا نامطلوب اعلان شدند منع کرد. دومای دولتی روسیه 25 ایار لایحه قانونی را در این باره در قرائت اول قبول کرد. طبق آن نشر رکلام در همه سامانه‌هایی که دسترسی به آنها در حدود روسیه محدود کرده شده است منع می‌باشد. در شرح لایحه قانون آمده است که شبکه‌های اجتماعی اینستاگرام و فیسبوک که به شرکت متا تعلق دارند و در روسیه اکستریمیستی اعلان شدند به این گروه سامانه‌ها شامل می‌شوند. یکی از مؤلفان لایحه و وکیل دومای دولتی روسیه الکساندر خینشتین گفته است شبکه‌های اجتماعی مذکور با وجود مسدود بودن در این کشور بیننده‌های زیاد دارند و کاربران هنوز هم با استفاده از فیلتر شکن‌ها به آنها وارد می‌شوند. از روسیه در این باره یک خبر دیگر هم داریم. یک وکیل دومای دولتی روسیه خبر داد که سرعت کار شبکه یوتیوب در این کشور بعد یک هفته تا 70% سست می‌شود. به قول الکساندر خینشتین، سست‌شوی کار یوتیوب در روسیه فعلا تنها به کامپیوترها دخل دارد و گزینه موبیلی این برنامه مثل پیشتر کار می‌کند. این وکیل روس این تصمیم را قدمی مجبوری خواند که به گفته او علیه مسئولین یوتیوب روانه شده است. خینشتین باور دارد که پس کردن سرعت کار یوتیوب شماره اساسی کاربران را کم نمی‌کند، چون اهالی فعلا در تعطیل است و از وریانت موبیلی یوتیوب استفاده می‌برند. حکومت روسیه بعد آغاز جنگ علیه اوکراین شبکه‌های زیادی را در داخل کشور محدود کرد تا اهالی به اطلاع آلترناتیوی دسترسی نداشته باشند. وزارت انرژتیک تاجیکستان نام کلانترین قرضدارها از برق را اعلام کرد. مسئولین این نهاد 25 ایار در نشست خبری گفتند از همه زیاد کارخانه آلومینی تاجیکستان تلکو از حساب برق قرضدار است که مبلغ آن 492 میلیون سومانی را تشکیل می‌دهد. در جای دوم اداره‌های زیرتابع آژانس بهداشت زمین و آبیاری است که مبلغ قرضشان امسال به 134 میلیون سومانی برابر شده است. این کارخانه کشاورزان را با آب تامین می‌کند و در گذشته مسئولینش بارها گفتند کشاورزان سر وقت پول آب را نمی‌پردازند. کارخانه‌های دولتی باشد از برق 87.2 میلیون سومانی قرضدار بودند. باقی قریب 1.5 میلیارد سومانی قرضداری از برق به دیگر استفاده برندگان از جمله اهالی راست می‌آید. هرچند در گذشته خبرنگاران آمار قرضداری اهالی را از برق زیر شبهه برده بودند. در همین حال مسئولین وزارت انرژتیک میگویند در نیم ساله اول سال روان در کشور 10.4 میلیارد کیلووات ساعت برق تولید شده است که نظر به سال گذشته 7.2% کمتر است. کمشوی تولید برق ظاهراً به بحران انرژتیکی در بهار امسال ربط دارد که ساکنان اکثر منطقه‌ها از جمله پایتخت از برق تنقیصی کشیدند. مسئولین خدمات علاقه انتقادها درباره بد شدن صفت علاقه و اینترنت در تاجیکستان را بی اساس نامیدند. یک مسئول این نهاد برعکس از بالاروی نرخ اینترنت حمایه کرده گفت شرکت‌ها خراجات زیاد دارند و هم باید بودجه کشور پر کرده شود. استفاده برندگان به این حرف‌ها راضی نیستند و شکایت‌ها از صفت اینترنت پیوسته صدا می‌دهند. همکارانم مرشاد سلیمانی و امیر ایسف در همین باره گزارش آماده کردند.
خدمات علاقه تاجیکستان ارزیابی سازمان‌های جهانی درباره نرخ گران و کیفیت بد اینترنت در این کشور را غیر واقعی خواند. مسئولان این نهاد در نشست خبری که روز 24 ایول دایر شد گفتند که اینترنت و ارتباط همراه در تاجیکستان ارزان است و مردم توان مالی دسترسی به آن را دارند. در جمهوری تاجیکستان 10 میلیون و 700 هزار اهالی هست تقریبا 10 میلیون و 700 هزار اهالی. انکنون وایها با اینوبت میگیرن انامین 10 میلیون و 700 هزار از این چقدر استفاده برنده اینترنت است، چقدر استفاده برنده علاقه موبیلی است. لیکن به نظر نمیگیرن که از این 10 میلیون و 700 هزار 1 میلیون و 700 هزارش این شهروندایی که از سن 1 تا 5 ساله هستند. از سن 1 تا 5 ساله هستند. اینا چی به نظر نمیگیرن؟ دولت‌های خودشون به نظر نمیگیرن. سازمان بریتانیایی برادبندجین روز 17 اپریل در گزارش شاخصی دسترسی به داده‌های ارتباط همراه تاجیکستان را در میان 179 کشور در جای 163 قرار داده بود. این نهاد نرخ اینترنت را وابسته به درآمد میان اهالی حساب کرده و گفته بود که در تاجیکستان یک مشتری برای 10 جی بی اینترنت $1377 خرج می‌کند. کارشناسان میگویند برای واقعی یا غیر واقعی بودن این ارزیابی‌ها باید وضع تاجیکستان را با کشورهای همسایه قیاس کرد. در تناسب در نسبت به آن درآمدی که ما داریم در تاجیکستان، درآمد میانه و نرخ میانه‌ای که داریم خیلی قیمت است و آن صفتی که ما در اینجا داریم متاسفانه به حتی سطحی میانه‌ای یا اینکه نصف آن چیزی که در کشورهای همسایه به مثال قرقیزستان یا اینکه قزاقستان اگر آسیای مرکزی را گیریم نمیرسد. خدمات علاقه میگوید شکایت‌های زیادی مشتریان از گرانی و کیفیت پست اینترنت بیانگر آن است که آنها خیلی نازک شدند و به نظر نمیگیرند که چند سال پیش وضعیت چگونه بود. اما مردم در خیابان‌های دوشنبه نظری مسئولان را رد می‌کنند. نه نیست. مثال من همه شبکه‌های اجتماعی استفاده میبرم. من باشم پیش از کمپانی زیت موبایل استفاده میکردم. حاضی از تیسل هفته گذشته تیسل 120 سومانه بود، از من 130 سومان کردن. اصلا راضی نیستم چون حاضر عین حال چند ماه آخر صورت به نهایت سوس شده است. پیش هم سوس بود اما کار کردن میشد، حداقل حاضر نمیشود. مثلا برای یک صورت روان کردن تو باید حداقل 1 دقیقه یا از اون هم زیادتر ایستی تا اون صورت رود. بینندگان عزیز، نظر شما به صفت اینترنت در تاجیکستان چگونه است؟ لطفاً در زیر برنامه به ما نویسید. プレゼント آمریکا جو بایدن روز 25 ایول نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو را در کاخ سفید پذیرفت. مقامات آمریکایی گفتند موضوع اساسی این واخور امضای سازش آتشبس در نوار غزه بود و آزادی گروگانها از دست گروه حماس. این گروه در اروپا و آمریکا سازمان تروریستی اعتراف شده است. پیش از آغاز واخور بایدن و نتانیاهو به سوالهای خبرنگاران پاسخ ندادند و تنها با صحبت کوتاه رسمی اکتفا کردند. نتانیاهو از بایدن تشکر کرد که در دوام 50 سال کارش در سیاست از اسرائیل پشتیبانی کرد. جو بایدن بار اول سال 1972 وکیل سنا انتخاب شده بود. جان کربی نماینده کاخ سفید گفت جو بایدن با بنیامین نتانیاهو بار دیگر از ضرورت آتشبس در غزه حداقل به مهلت 6 هفته تاکید کرده است. جنگ در غزه قریب 10 ماه است که ادامه دارد و باعث کشته شدن 1200 نفر در اسرائیل و قریب 39000 فلسطینی شده است. بخشک روز تاریخ را در تقدیم همکارم خرامان بقازاده تماشا کنید که مهمترین واقعه‌های تاریخی در روز 26 ایول را فرا می‌گیرد. 26 ایول سال 2006 محمود احمدی نژاد و امام علی رحمانوف رئیسان جمهوری ایران و تاجیکستان در مراسم کشایش نقب 5 کیلومتری انزاب اشتراک کردند که بعداً به استقلال تبدیل نام کرد. کار این نقبه که با کمک جمهوری اسلامی ساخته شده است، سالهای بعدی با دلایل فنی و طبیعی چندین بار دچار مشکل شد، همان گونه که روابط سیاسی دو کشور هم تدریجاً سرد گردید.
26 ایول سال 2005 امامعلی رحمانов رئیس جمهوری تاجیکستان قانون درباره مبارزه با کروپسیا را امضا کرد و چند سال بعداً آژانسی مبارزه با کروپسیا را تأسیس داد. مقامات بعداً از فساد در ساختارهای بهداشت و معارف بیشتر گزارش می‌دادند تا از مبارزه با فسادکاران کلان و با نفوذ. 26 ایول سال 2017 وزارت کارهای داخلی تاجیکستان گفت 13 میلیسای را که با دلیل فربهی از مقامشان سبکدوش کرده بود دوباره به کار قبول کرد. این کارمندان میلیسا از جمله 20 نفر بودند که در دوام نیم سال گذشته بنابر وزنی از حد بیش جای کار خود را از دست دادند. مقامات گفتند معیار مقرر شده وزن برای هر مبارز ضد جنایتکاری تا 75 کیلو می باشد. صبح امروز در بانک تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسی به 123 سامانه برابر است 100 دلار آمریکایی باشد تا 1060 سامانه ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، این آخرین برنامه نوید در هفته روان بود. در روزهای استراحت ما برنامه خبری نداریم، اما شما می توانید آخرین خبرها را از سامانه رادیوی آزادی و صحیفه‌های ما در شبکه‌های اجتماعی پیدا کنید. خدا نگهدارتان.